سلام به شما دوستان با احساس و خوش‌صحبت. امروز جمعه 16 تیر ماه مصادف با عید سعید قدیر خم به لطف خدا و همت هیئت حضرت امیرالمومنین هیئت انصارالحسن و موکب رقیه سادات تعداد 2000 پست چلو کباب طبخ شده که قرار بین خانواده‌های ساکن در محلات کمتر برخوردار توزیع بشه. این حس خوب نوش نگاه مهربونتون باشه.